دوستا و قومای گل سلام. یک بچه قوم از استرالیا سوال پرسان کرده درباره جامعه آذره در استرالیا سوال پرسان کرده و نظر از من خواسته. ما کست سوال از ناره نمیخوانم از خاطر که سوال از نکسته کافی لنگتی است. ما کست مین نکاتی قبض نار کسته برای شما در زبان از خود سوال از نار مگم از بعد بز ما کسته جواب از خود خوره هم درباره زی کسته مگم. خب دوستا کسته مین سوال از نار مطلب مین اهم قبایز نه نکات از نار است. یک شمو تفریق است که زی پیش ما کسته درباره شی قبض دی که قوما اونجی در بنیادی طایفه منیخن کافی تقسیم هستند و این تقسیم کافی سیریس تقسیم است و علاوه ازو کسته منی خودم زو طایفم که مثلا ناکی چنده داره منی امزوم کسته مردم منی خسیال درگی داره و تفریق داره و بلی چی متیچیم کسته بس داره بس دومنه حسی قبض نایی است که از رگو وقتی که منی محفل خو کی جمع مشن چای کو محافلی مذهبی باشه یا که مطلب چای کو محافل قومی باشه یا چای که مطلب جمشودی قوما و دوستا کسته باشه دیگه اونج کسته میشه مردم غړبازی کسته کلومنن و کسته زیاتر کسته درباره گاڑی درباره اولی خودشم خبر استند درباره نمزی متریالیستیک چیزایی که مثلا کسته تازه کسته گین کرده زیاتر کسته درباره موضوع غړبازی کسته غړبازی منه بس دیگه مگه این مسئله قضیه ترست خو یک زمان است خو نیچرال است یک قومی که مادن فرمسال کسته از یک جگه مادن که اونجا کسته کافی اونجی تقسیمی طایفگی کافی کسته زیاد بودن خام مطلب قصد جلدی نمیتنی تو جان خورزی چیزا کسته خلاص کنی لیکن او چیز که مثلا کسته در گفته انگریزا که as a concerned citizen کسته نه گوتم تو گو در عنوان یک عام شهری مثلا تو گو چیز رکی است وشمونی تو مگر ما در عنوان یک concerned citizen کسته ما امیر کسته گوشگزاری حکومت منم که اینی مسائل است اینی مسئله کسته تو حل کنم بیشک ما نماینده مردم نیستم لیکن ما concerned citizen بس اینجام کسته ما as a concerned member یک قوم کسته تو concerned دیگه مگر می کمیونیتی از مو کی امی مطلب طایفگی تقسیم و سیالدرگی و غړبازی می چیزار کسته اینا منی محفل خمیره اینا کسته استمام کټه وری استام کټه پریشانی استام کټه کنسرن ای است که وقتی توم گیار ما بچه اولادای خور کسته مبرمی گبز ناست اینا مگه وقتی که ما اصلا ما اولادای خور مبری مو صاحب فرزند صاحب اولاد است وقتی ما اولاد خو کسته میری د منیزی محافل مذهبی و محافل قومی و محافل فامیلیگی و دوستی والا کسته وقتی که ما میری مونج میری که اونم استن زبان موریات بگیرم استن کسته فرهنگ موریات بگیرم استن چرا که تو خود خبری که آذر بسیار یک اقلیت است مگه وقتی که ما میری د اینجا اولتا که اونا زبان خد بگیره قد فرهنگ آشناش نه کلچر ش زیاد چی نره وقتی که نام نیزی محفل ما یا منیزی محفلا کسته اونجی گبس طایفه و طایفه پرستی زدشنه و گبس سیال درگی زدشنه و گبس غړبازیش نه مین کسر نیست که اولتای ریزه که اونجا ما اون چیز یاد بگیرزنه مگه ما اونجا میری که نه یاد بگیره لیکن وقتی که ما اونجا میری در این محافل اگر ایتر مثلا کسته نگاتیو اکسپکتی معاشرش نه اوخ مطلب پرپیچویت نه دیگه مثلا کسته از یک نسل در دیگر نسل کسته منتقل میشه بس امو تر که مثلا از امزی وجوهات از خاطر امزی چیزا که مثلا میگم مو مثلا نیچرال گب دیگه اگر مثلا نه در افغانستان بودن در بنیاد امزی کارا کسته اونجی تقسیم شدن تایپای شدن تا امروز تایپای کسته برو در نشدن قدمی کارا کسته د کویته کسته د ایران کسته جای نه کسته تایپای د ایران کسته تهانوز را د نام افغانی کسته تذلیل و چیزا مشی د پاکستان هم خود چون خبر استن آذر دیگه یک زمان شاید کم مطلب حیثیت و کم چیزا کسته نام نیک داشت دیگه حال خود چون خبر استن نام آذر سینونیمس شده تارگت کیلینگ دیگه تمامی کسته یعنی شما خودون شما یالی کامنتای مردوارم میگنی یه روز گو آذر کسته کم کی خود خوره مثلا کسته کوشش نه غیرت کنه گادیگاه کستم گیاری نه کسته تارگت کیلینگا زیاد چرفته نه کسته دوباره نه کسته مسجد خودشم شندین دیگه امی کامنتری کسته شندین دیگه شتوخ دیگه امو وجوهاتی که مثلا کسته آذره د افغانستان د کویته مثلا کسته یا د پاکستان یا د ایران دیگه جد در بدر کده اونم گیار مو وری کنسرن از مو است که می چیزا کسته استرالیا هم کسته آذره در بدر کنه دیگه مثلا در جایزی که اپورتونیتیزی که مطلب کسته جور شده ای نقاطی قوت برای ازی که برای خودون جور کنه اگر فرم مثال مو مقرر که این چی کنی بس و خب باعث پسماندگی میشه پس در جایزی که فرم مثال منیزی در محافل
باید کست سیریس دیسکشن سیریس کست گفتگوش نه بازی کست مو کست موری واپس مو کورنا کارای کست مونی. خب این کست اینا مین گبایز قوما بود. اینال کست ما کست جواب از خود خورمیدم. یکی است که ما منطقه پیشنهاد فهم کست کوشش کردم که یک نفسیاتی تجزیه کنی نه که مثلا کست قوما چری تکارانه فر مثال کست تو گرمای غربازی مونی صرف ده حد حاضر نیست دیگه. ما نمیخوایم این دفعه نفسیاتی تجزیه کنم چرا ما میخوایم این دفعه یک انگلی دیگر بگم که در نظر از ما کست بسیار اهم است. خب و او است که مثلا او کدام نقطه قوت مغرب بود، او چیز بود منی مغرب که مغرب را اینقدر کست طاقتور جور کرد و چرا که آزرگو تو که مهاجرت کرده در استرالیا رفته خو استرالیا سه مغرب دیگه اینال مو که مهاجرت کرده در امریکا ماده خیسه مغرب مو از منی مغرب او چیزای شرکی مغرب را صاحب طاقت و صاحب قدرت کرده امروز مرکز دنیا جور کرده بعد اونو چیز یاد بگیری و او کلو چیز نیه، او صرف دو چیز است، صرف 2 پوینت. اگر ما اونو 2 پوینت کست ما بگیری مثلا امزی خاطر کست مقصد امزی ویدیو مثلا این 2 پیغام این 2 پوینت است که قومایی که شما که مهاجرت کردن استرالیا شما کست کوشش کن اگر شما بلین زی 2 پوینت اگر تو شما فوکس کردین یقین کو قسمت ازرق کست بدلی میشه. حتی که ازرگوی استرالیا قدمزو کمیخ کست میتن قسمت پوری ازرق کست بدلی کنه. لیکن اگر شما ایر نکردین منی نمزی مغرب کست شما خود شما خبر استین ما باید این گبره نگم دیگه. نه مثلا سیاپوستام است در منی امریکا مثلا بسیار کلان آبادی داره لیکن توقن علاقیش کست خانه شرزان است، جرایم کست زیاد است، مثلا کست تینیج پرگننسی کست زیاد است، نشه کست منیش زیاد است، های سکول کست گریجویت نمونه. به هر حال ما نمیگم از خاطر نظامی حکومت نیست، نظامی حکومت منیش انوالو است، مطلب قد از ناکست ناانصافی شده. لیکن بس اگر هر کمیونیتی که مثلا کست هر مردمی که منی مغرب ماین اینچ کست جای جور نمونن پیش از نه 2 چوایس است. یا که مثلا کست تو باید از مغرب بود نقاط قوت چه تو یاد گرفتی تو کست جامعه تو بالکل ترانسفورم میشه، تو میتونی پورا قوم خور بدلی کنی قسمت چر. یا که اگر تو نکدی اونمو تر میشه که مثلا کست تینیج پرگننسیاش نه مردما کست منی نشه کست اختش نه بچه کست های سکول کست کمپلیت نه تنه تمامی کست منی جیلا و جرایم کست منی زی چیزا کست فیملیا کست از خود میدش نه. شما تمام چیز خبر هستین، شما خبر هستین که مثلا اردو تایپی کمیونیتیز هم است او مردما هم است که فول قد کم چیزی مثل آسیایی که اینجا اکثر کست مادن اونایی که مثلا کست منی زی جای کست حکومت نن مثلا کست باعثی قوتی طاقتی مغرب هم میشه، باعث قوتی طاقتی خودون هم کست میشه. یا که مثلا پیش از تو چوایس است که فر مثال شما کست دیگالی الټرنیټیو شي فیملی امیده شنو بچا کست منی جیل ورو و های سکول کمپلیت نشنو بیروزگاری کست زیاد باشه و نشه کست زیاد باشه خودم خبرن دیگه. مطلب ما القد شما کست چیز مطلب دیتیل شي کست بگم نه شمور کست نمیخوایم بور کنم. خب ما او دو نقطه قوتی که مغرب را واقعی طاقت جور کرده ما اگر زبان از خود بگم شاید شما کست مر بلیم کنین چرا که مردم از مو کست عادت داره دیگه مردم بگه شاید یار تو مغرب پرستی تو کست از مغرب کست تو متاثر شده امزی خاطر تو غرب پرست شده تو مغرب پرست شده شندین دیگه مثلا کست ترمار کست مردم کست استعمال باز امزو خاطر دجایزی که ما د زبان از خود کست بگم ما کست از زبانی یک دنه پروفسوری برتانوی کست بگم یک دنه زن برتانوی کست مطلب تاریخ نگار مثلا کست او چیکار مثلا کست مگیار ما طاقتی قوتی مغرب چیز است. شما سرچ کن ولی یوتیوب هم کست شما کست میلام شاسان یک چیزی که میگم که این جنرال است که مثلا مگیار نقطه قوت مغرب کست چیز است او مطلب دیتیلش نمیگه لیکن ما کست سپورتینگ اوییدنس کست ما شما هم کست ما خب مگر نقطه قوت مغرب کست 2 چیز است. یک کمپاوند اینترست ما کست شما کم سمجاونه منال کمپاوند اینترست کست و دوم کست ای است که مثلا اگر دمنی یک کمره من یک خانه من یک جایی که مثلا یک چند نفر که شیشت اونا کست جوینت ونچرز کست جورنه جوینت ما ساده زبان میگم جوینت استاک ونچرز کست ما برای شما کست اردوش کست تشریح منو مگر لفظ چرا که ما بخشش باشه ما لفظ انگلیسی مجبور هستم من ازی استعمال کنم چرا که چیزا کست شما را دایرکت تفهیم از او چیزار کست مو برای اگر شما کست از پوش چی کست سرچ کنین. خب بعد اینال بیل ما کست اول کست شما را درباره کمپاوند اینترست کست شما را گفته
خب این حال شما خبر هستین که من تاریخ انسانی مثلا همزو زمان که مثلا سیویلایزیشن که شروع شدنه، شما خبر هستین که پاو پرودکشن هاوسیزی چیزا او جایی که مثلا کسته کارخانه دنیا کسته همیشه چین و هندوستان کسته بود. امیم روزم کسته که اینال مثلا کسته شما میگین یار تمام چیزا کسته مغرب کسته جورنه و مشرق کسته کنزیومر است زیاتر، لیکن امیم روزم کسته منی امریکا رو ما مثال شکسته بدم از 40 تا 50% تمامی جنریک دوایی کسته، دوایی جنریک. شما خود چه خبره؟ یک دوایی است شما در بازار مورین که مثلا کسته اور یک کمپانی کسته جور کردن، یک برندید کسته است، مثلا برند یک کمپانی. وقتی که تو دوایی میخری دوایی کسته بسیار بسیار گرانه، لیکن متبادل فیکس خود اون دوایی کسته جنریک شم است. جنریک شانی است که مثلا یک کمپانی برند یک کمپانی نیست، لیکن دوایی سیم است، دوایی توتال سیم است. بس امزو خاطر منی امریکا که تو بوری هر دوایی که مثلا کسته یک طور چیزا میلاو میشه از خود از کمپانی کسته میلاو میشه برابر از کسته جنریک از دوایی کسته طور میلاو میشه که قیمت از کسته فرم سال یک چیز کسته چند $100 است، تو موری $12 $20 $25 کسته تو سیم دوایی کسته تو میگیری او دوایی کسته جنریک است، هم تعداد چیکلوست بالکل تو انگریدینتس تو بالکل سیمیلر است. 40 تا 50% جنریک دوایی تمام که منی امریکا کسته استعمال میشه از انډیا ما، یعنی انډیا کسته امروز مطلب حساب کنو که کارخانه دوایی سازی دنیا جور شده در از لحاظ جنریک والا کستم تا نظر کستم. ما صرف از خاطر یک دوایی کسته نام شیر دادم چرا که مطلب یک کسته ریلیونت است از بعد که مطلب فالو اپ که دیتیل که مزید ما درباره طاقت مرکز قوت مغرب است درباره که گپ دیم این کسته منی کسته یک پوینت است. خب همیشه کسته منی دنیا چیزا بوده مرکزی چیزا کسته هندوستان بوده و چین کسته بوده. خب باوجود همزو که آبادی هم چینایی کسته هم هندوستانی هم از لحاظ آبادی کسته زیادن، هم زمینای زرخیز دارن، زمینای کلان دارن، مردم خیز مردم هستن و بسیار کسته مردمی هنرمند هستن، بسیار مردمی چیز هستن. لیکن شما تو که مغرب مثلا از لحاظ موسم کسته خوب موسم دارن، خوب دریاها کسته، خوب زمینها کسته، سمندر شی کوه شی هر چیزی که بگین شما کسته من هندوستان و چین کسته شما کسته ملاو میشه. لیکن مغرب قد آبادی کم خو قد منی علاقی که یخ است زیاتر شما خود چه بر تمام اکثر ایسی مغرب کسته زیاترش کسته یا که بارش است یا که برف است یا که یخ است، افتاو کسته کم است، جنگلی علاقه است، کوهی علاقه است، زمینای چیزا کسته و قضیات ندارن، آبادیش هم کسته نسبتا کسته کم هستن. باوجود همزو کسته و از دویم کسته خام مالم کسته شما بین اکثری خام مال کسته شما کسته که امروز شما بینگرنین امیالم کسته یا شما کسته از آسیا ما یا که اونا کسته از افریقا کسته ما. مثال طور پر شما تیل توکن اکثر تیل کسته مثلا تیک مثلا روس هم کسته تیل گیستره، لیکن اکثر تیل گیست خود از دمانی علاقه مسلمانه کسته دبریزو کسته ما. ریر ارت میتالز که مثلا ما باز درباره از کسته مایم شما خبرن سپلایش کسته از منی چین ما چرا از منی چین ما که کلانی سیشون از منی افریقا برو بدرنه، لیکن پروسسینگ از ور کسته دمنی چین میشه. چین مطلب توتالی مونوپولی داره درباره پروسسینگ و چمو خود تقریبا که ریر ارت میتالز کسته امروز از جاز جنگی کسته تو گرفته تا از بجلی که جور من از پنکا والا کسته که شما کسته بجلی جور نه که اون ویند توربین کسته مو گپشمگی تا مثلا تو الکتریک کارز یا مثلا کسته سلف درایوینگ کارز تاونار بیگر تا کمپیوتر چیپس کسته تو بیگر تا سیل فونز تو کسته بیگر تمام از نا کسته منیش کسته ریر ارت میتالز کسته استعمال میشه. خو ریر ارت میتالز د کجا ما د مرکز کسته مثلا کسته چی ما تو خام مال اگر شما بگین گاز مانم کسته د گیری مشرق بوده یا عالم کسته پیش مشرق است عالم مشرق دینوان نمونهش کسته چینو چیزر کستم. خو خام مال وقت اونجا است، انسانی ریسورسز اونجا است، بهترین موسم اونجا، بهترین دریا، بهترین زمینا، اکثر آبادی دنیا تمامش کی اونجا است. پس او چیز است که مطلب مغرب رکسته این قدر طاقت کرده که امروز از لحاظی پیزه، از لحاظ ملیتری، از لحاظ حکومت، از لحاظ ساینس و تکنولوژی اثر لحاظ کسته مغرب کسته زور او چیز است، او کسته دو چیز است. یک از او کسته کمپاوند اینترست است، بل ما مطلب شمور کمپاوند اینترست کسته اینچ کسته کم سمجاو کنم یا خوشمو نرمال والا کسته نه مثلا یک امز فاینانشل والا شمو گبی کمپاوند اینترست مثلا ما از نقطه نگاه نم چرا کو آسانه دیگه ور کس خبر است.
لیکن او چیز که ما باید یاد چی بگیری او کسته کم دیگه انگل داره. خب بل ما کسته اردهی تر سمجاو کن منی چین و منی هندوستان یا مثلا منی ایران یا فر مثال منی مصر یا مثلا کسته هر ملکای دیگه که مثلا یک تاریخ دارن، یک سیویلایزیشن دارن. مسئله از نای تربط کی اونا کسته چیزا که اون که مثلا کسته مردما کی پرودکشن کی داشت پرودکشن از نا کسته ترقی نمکد، گروت نمکد. مثلا کسته اونا کسته استگننت بوده، انتر مثلا کسته مینتین بوده، میتر کسته مومند منیشی. خب چرا کسته اونا مومند چرا که او کاربرایی که اونا موشو چای که مثلا کسته زمینداری باشه، مثلا چای که اونا یگو کپڑا پرودیوس کنن یا فر مثال اسپایس یا مثلا پرفیوم یا فر مثال کسته از لحاظ چین کسته کاسای چینی کسته مثلا کسته جور کنه یا فر مثال هر چیز که مثلا دور کسته اونا پرودیوس میکرد یا اونا کسته د اختیاری خاندانا بود یا کسته اونا کسته د اختیاری افراد کسته بود. بس مسئله درسته که خاندانا و افراد که تو که داره علم تو مزید کسته پهلاو نمشه، هنر تو کسته مزید پهلاو نمشه، بس او کسته پیسه تو طاقت تو کسته پهلاو نمشه. مردما کسته تمامش کسته این میتر سیمیلر کسته مومنه. اینال دینوانی مثال اینالم کسته شما دمنه پاکستانم کسته شما امیالم شما من پاکستان بود ما به دینوانی مثال کسته بیدم شما کسته قبایل مثلا طایفه وش منین قبیله کسته وش منین که مثلا او قبایل کسته چیز بوده دوبی بوده، دوبی پوره قبیله، ترکان پوره قبیله، لوهار پوره قبیله. یعنی مطلب شما بون خودون شما کسته توخ کن سرچ کن مثلا کسته نایی یا حجام کسته پوره طایفه بودن. باز امزو خاطر شما ایرم شندین دیگه مطلب یک دیسکشن های منی پاکستان کسته یک زمان کسته دمنی ایندیا کسته اینا از یه پیشه کسته از یه خاندان دیگه خاندان مرفته. این چیز کسته منی ایران بوده، منی هندوستان بوده. امی چیز کسته شما منی چین هم است. یعنی شما منی چین کسته مردما خاندانار از لاست نامش کسته میشناسه. یعنی سرچ کن برون توخ کن کسته دیگه امزو خاطر پیشه ها کسته صرف ده حد خاندان ها کسته محدود بوده. باز امزو خاطر کسته اونا از لحاظ چیزا کسته ترقی نمیکردن. این سی کلچری مشرق بوده. امزو خاطر کسته باوجود از اینکه بهترین هر چیز خام مال گرفته، سرزمین کسته گرفته، آبادی انسانی کسته گرفته، تمام چیز منی مشرق بودن. لیکن مشرق کسته ترقی کدو کسته نمیشته. مشرق چرا که مشرق کسته مسئله کمپاوند اینترست یاد نگرفتن. مثلا کسته اونا ترقی نه کسته صرف ده حدی محدود خاندانا محدود چیزا کسته. امیم روزم کسته شما پاکستان وشکدن میگم تا یک چند صد دنا خاندان است که پر وسایل پاکستان کسته دگیرش است. خب به هر حال مطلب یک است خاصیت مشرق است. باز چرا که آذر حسی زو طبقه بوده، آذر کسته حسی زو کلچر است، حسی زو چیزا بوده. امی چیز کسته منی آذرم کسته بوده، امی چیز کسته منی خوی آذر است. امزو خاطر آذر کسته کلو امزو خاطر زیق کلو ولی طایفه کسته. خب شما ایرشیندین مثلا کسته وقتی که عربا مایه مثلا کسته هندوستان را که میگره ما خالی یک مثال میدم چرکینا شما نفسیات سایکی از راه کسته جین مفهم. وقتی که هندوستان مایه اونا کسته هندوستان که قبضه مونه بس یک بلوک از این مردمایی که مثلا کسته خاندانی پیشه خاندانی کسته داشتن و این خاندانی پیشه کسته استیستی چرک مثلا کسته خاص طور پر چیزا که عدد مطلب تا یک حد در مطلب اینا بودن دوری مغولان کسته اینا بودن. لیکن وقتی که برطانیه که ما مطلب کسته هندوستان کالونایز که مونه بس شما خودشم خبر هستین که این پیشا کسته مو اهمیت خور کسته از دست میده وقتی که مطلب کسته برطانیه. بس امزو خاطر مردما کسته تعلق خوره قد ازو عربا مونه که عربای کسته که اینج اینویت کرده ده مثلا کسته اینج هندوستان کسته قبضه کرده ده. بس امزو خاطر یک بلوک مردمایی که یک زمان لوهار بوده، یک زمان کسته ترکان بوده، یا یک زمان کسته فر مثال حجام بوده یا فر مثال نایی بوده یا مثلا دوبی بوده. بس اونا کسته چیکار کرد؟ اونا گفته مور انصاری استه. انصاری مثلا مردمایی که شما خودشون خبرن که یا خو مسلمانایی که از مکه هجرت کرده ده، انصاری مردمایی که دونی مدینه بوده زمانی حضرت محمد کسته. شما تو که نامای یالی نو طایفه کسته دونی هندوستان کسته پیدا میشه و اصل کونه طایفه است. اونا کسته میخواه یک نو نام کسته برای بگیره که اون نام کسته منی مردم با عزت باشه. بس امزو خاطر اونا کسته از منی کونه قبایلی نامایش کسته بور نو نام میگیره. انصاری، قریشی، قریش کسته یک طایفه حضرت عربا است دیگه از مکه کسته. لیکن دمنی هندوستان تو اونی مو انصاری داره، مو کسته قریشی داره. بس از بعد کسته مردم چیز پیدا میشه، از بعد بس نقوی پیدا میشه، از بعد جعفری پیدا میشه. اینا مطلب سادات ایناش خو ساداته.
لیکن شما حقیقتی است که یک بلوغ از نکیال درو دی ان ای تست نخونیه دیگه سعادت هم اونا نی راست کبی است که اونا سعادت نی اونا صرف چیکار کرده که نامای خود کسته چنج کرده طایفه خود کسته بدی کرده مثلا خود نسبت به چیز دادن که است خود نسبت به قبایل عربی کسته در میده یا مثلا کسته در خاندان اهل بیت کسته خود تعلق میده از خاطر ازی که مثلا طایفه خود کسته بریز خود کسته نام بده ما ای گبار چر میزنم از خاطر ازی گب نمیزنم که ما مثلا کسته قبایلی که منی پاکستان است اونار کسته مثلا کسته چیزا کن کریتیسایز کن کار شما چری تر کنه اون متبر هر کس حق شست هر نام کسته میله هر تعلق کسته بریخ کسته جرمونه او کسته چیزی زمانی است مسئله درسته که ما اینجا میخوایم صرف یک نفسیاتی مسئله مشرق را کسته چیزا کن که مردم کسته امی دولت امی ویلت امی چیزا کسته چرا استگننت همون یک ریزن چی تر بود که مردم کسته صرف ده حد خود خور کسته میشت هنر خوره علم خوره کسته پیسه خور کسته ریسورسز خور کسته وسایل خور کسته صرف ده حد خاندان خو یا مثلا کسته صرف ده حد قبیله کسته میشت بزمزو خاطر وفاداری های مردم کسته صرف ده حد قبایل بده سر بس تو خود خبری که یک فامیلی یک قبیله او خوری زیدگه محدوده او کسته خود سکیل نمیتن کلان نمیتن گروت نمیتن یعنی د دیگه زبان کسته ما شمور میخوایم او گبر که میخوایم بگم او چیز است او انتی گروت منتالیتی است تو خود خبری یه خاندان دیگه محدود است یعنی تو خود وقتی که تو میگی ما تمام چیز ده حد یه خاندان از ما باشه بزو مطلب است که تو ذهن تو محدود منی هر چیز خوره علم خوره وسایل خوره هنر خوره تمام چیز خور کسته تو محدود نی میگه یار هر چیز صرف ده حد قبیله از ما باشه قبیله است تو محدود دیگه قبیله است تو مثلا چند صد نفر باشه چند هزار نفر باشه خب از محدود میشه محدود هر چیز است تو کسته محدود میشه این چیز را کسته انگریز میده کرد خب انگریز کسته او چیز را کسته چطور میده کرد ما کسته اور میخوایم برایشم کسته نام شیر کسته بگم او کسته دزیره کسته بلکه بس ما نامی صحیح کسته برایشم کسته بیدم بخشش باشه مر یک منیت بدین ما کسته دزین از ما بود زیاد ما او کسته جوینت استاک د نامی جوینت استاک کمپانیز بود خود جوینت استاک کمپانیز کسته چیز بود این بود که مثلا کسته د جایزی که مثلا کسته صرف یک نفر یا یک خاندان یا یک قبیله کسته بور فر مثال کسته د برای یک کاروبار د برای یک چیز که خاص طور پر ریسکی کاروبار کسته باشه برای زو اونا کسته یک کلان حصه مردم برکسته یک بلوک مردم ها کسته اونا چیکار اونا کسته استاک خریده مثلا کسته فایننس نه این گبرماز پیشم کسته شمور کسته داد بس اولین ترین چی کسته که منی مغرب بود او کسته خودشم خبر استین که او کسته دچ ایست اندیا کمپانی است خودشم خبر استین که از منی دچ است بس زوات کسته انگلند هم کسته خود کسته شروع منه بس د نام زی کسته متبی اولین ترین چه سمانس خاطر نمایز نرگشتم خالونا کسته چیکار میکرد اونا مثلا کسته کشتی ریم کرد برایزی که مطلب اونا منیخ مقابله بکرد خودتون خبر استند که اسپین بود و فرانس بود و بریتانیا بود و کسته دچا کسته اینا کسته د منیخو د سری راهای تجارتی کشتی کسته مرافت اینا کسته از منی اندیا از منی اندونیشیا از منی چاینا اینا کسته اسپایسیز می اردو زمان کسته اسپایسیز کسته کلو کافی اکسپنسیو بود بزمزو خاطر اینا کسته مساله جات که مشرکه موگی اگر دوستای که اسپایسیز چیزن بزمزو خاطر اینا کسته منیخ کافی کسته جنگو چیزام کرد بزمزو خاطر ریسکی بود دیگه چرکی نابلی کشتی ای دی حمله میکرد کشتی ای دی خور کسته دوزی میکرد بس جنگ و فساد بود بزمزو خاطر خور ریسکی بود دیگه اگر تو که اینوست میکردی بس یک از واسه یک خاندان نبود بزمزو خاطر مردمای عامم کسته ای استاک را میخرد بزمزو خاطر کسته جوینت استاک کمپانی ها کسته بود چرکی مثلا کسته مردما پورا پیسه کسته مینداخت که اگر مثلا دوب مشد امو نقصان چی کسته دیستریبیوت میشد یک خاندان تبانه میشد دیستریبیوت میشد نقصان د تمامی کسته بس تمامی کم کسته نقصان کدر کس مطابق شیرز بود که بس اگر پروفیت میکرد پروفیت هم کسته برابر کسته تقسیم میشد تو کو این نظام کسته یک نظامی تجارتی که انزیاله که اینا کسته که جور منه او کسته بنیادی چیز جور میشه بنیادی کمپاوند اینترست کسته جور میشه از خاطر چیز بنیادی اینترست کسته جور میشه از خاطر از اینکه فرم مثال یک کشتی رفت خب او رفت فرم مثال اسپایسیز آورد کامیاب خب او که آورد مثلا کسته او پروفیت کرد او که پروفیت کرد اینا فرم مثال تو اینیشیال اینوستمنت است تو که فرم مثال تو بگیر ما دای استاک خریدم خب یا که مثلا کسته تو پروفیت کی ما اینا کسته تو پروفیت است تو کسته تو میگه خو اینی استاک است تو هر استاک است اینه قص پروفیت کرد بس تو زیری از استاک فرم مثال تو دای استاک بودی تو میده فتنسته 13 استاک شنه خب بس دومنا دفعه مور باس کسته مایره بس این دفعه تو قد 13 دنا استاک خو کسته
پرافیت 13 استاک کست بخری بازیم دفعه تو میتونی کست دجایزی که تو 16 دن استاک بخری تو میتونی 18 دن بخری بس دیگه دفعه که موره بس تو این دفعه 18 استاک انداخته دیگه دفعه که مایو کست دجایزی که تو صرف 18 چیزا کست بخری اون دفعه میشه 25 دن یا 30 دن هر دفعه که مثلا هر سایکل که موشه ام پیسې است تو کست گروت کدري کټش دره ساز کسته بس امزو خاطر کسته اینیر کسته چیز مگه اینیر کسته مگه کمپاوند اینترست کسته این بسیار کی کانسپت است که اگر مو فهمیدیم من یزی کسته اگر مو بهتنی مردم سمجاو کنی دیگه این قوما کسته ایر مگه یار مو فرمسال نظرگو که منی محافل که میشنه در جایزی که مثلا کسته اینی کبار کسته اونا دیه اونا کسته فرمسال کسته مکونه گبا مکونه دشمنیا یا خصامتا یا بخیلیا فرمسال ازرگو تمام اینی چیزار کسته دمنی محفل کسته گمیز فلانی انتر گفت فلانی بابیش انتر و داکولش انتر فلانی د فلانی حزب بود فلانی مذهبیه فلانی سیکولر لیبرال اویا خودم خبر نیست سر ریزه کسته چیزا بس توخ کنو اگر یار ازرگو که مطلب انت محفل که موشه ما خود رو میگم که جوانای ازرگ کست باید در دنوان یک چالش بگیره بگه یار توخ کو ما منیم زی ملک ماده یک قوم انگریزه یک قوم موی دیگه آل مو پناهندش دی انگریز یک وجه داره که مطلب کست انگریز شمور قابل ازیست که شمور پناه بیده نه صرف شمور پناه بیده بلکه شمور اپورتونیتیز بیده که شما یک نو بهتر زندگی کن د بودامزو بهتر زندگی شما بهتر غړبازی کن دیگه خب پس او کدام خوبی انگریز بوده که مثلا یه چیزار داشته که اگر ما اور بگیریم مم کست مثل انگریز هم خو انسان رنگش موری دیگه خو شما خودون شما کست میگرن شما که خو اگر روز از مو کست 24 گنټه است روز انگریز خو 80 چند گنټه خو نه دیگه انگریز هم 24 گنټه کست داره مزگرامی که مثلا شما همین مسئله و مشکلات زندگی شما دارین خو انگریز هم مسئله و مشکلات زندگی خو داره شما اگر قچک جای اسکول خواندین چیزا خواندین شما میگن که شما که زیاد ذهین نیه شما در یک بلوک جای کست زیاد بلوک انگریزا که فول بهترین چیزا کردن کم از کم تجربه از ما میسته ما که یک بلوک انگریزا رو درو میشم ما خو فیل نمونم که اونا کست از ما که زیادتر ذهین باشه بخشش باشه شاید مطلب شما در ذهن شما که یار اینی کست غړبازی نه حقیقت گویم است ما که یک بلوک که میستم تو یار نه لیول ذهانت از نه کست ذهانت زمو کست عاملش ذهین آدم است ما خبر هستم لیکن اکثر کس نیه اکثر شمتر مثل عام از رگو از موری است پس او کدام خوبیش است یک مثلا کس اینا مسئله کمپاوند اینترست خورد حل کرد دیگه منی مشرق کس ای چیز نبود و اینال شما کس دمنی ازرم کس شما منی محفل شد توکن آل ما مثلا قد انگریزا کس روی میشم بچه کس 20 چند سال است یا دختر است 20 چند سال است اوم گیار ما کست از بابیم کست اینزی اینی چیزا کست دزما رسید از آجیم کست این چیز رسید از باکول اینی چیز رسید از خالیم رسید از کاکایم کست رسید یک بلوک وسایل مطلب زمین و پیسا و جیولری و کاروبار و یک بلوک چیزا کست اون زوالا میرسه یک خود تو کماینی یک بلوک اسمانی فیملیت مطلب جنریشنل ویلت از یک نسل د دیگه نسل آلو بچه کست که اینجاسته از دو سه نسل پیشی کست دروش میرسه آجی مطلب کسته د زبان از مو چیز بگی دیگه مثلا آجیش کسته فوت منه تونی کسته دزو رسید وراثت چی کسته دزو یک گلوک چیزا کسته میرسه خود جنریشن دیگه خود توخ چی قز مطلب کسته د بال موره دیگه اینال کسته یک خو چیز است یک بس تجربهش است میگم از باکول خزاجی خینی نی چیزا یاد کردم نی چیزا کسته نی سکیلز کسته بس دیوم کسته انتلیکچوال ورک از نه کسته یک بلوگ زوم یار ما از عاجز ما کسته پورا چیزا کسته دبرش داشتن پورا یک کوک بوک اسپیشل ریسیپیز کی خود کسته درو جوړ مردما د بنیاد پورا یک نو چینل کسته درو میزنه کی ریسیپی پورا کتاب کسته پبلش من که مطلب اینی کسته ریسیپی چیزی مسته اینی کسته ریسیپی زی عاجم مسته این ریسیپی از باکول ما کسته ما یا باکول ما اینی نو چیز کسته یاد گرفته تو خو نه صرف کسته دولت علم اردوش کسته درو از چند نسل کسته دز مو مرسه شما گرد برد خزازرگو پرسان کن از شما کسته از چند نسل مرسه از مو پرسان کن از مو مطلب شکر پروردگار از مطلب یک نسل پیش خود از مو چیز نرده یک از بابی مو کسته گو یک ریزه اولی کسته مستن کسته یک جای پناه سر پناه کسته مطلب ما ناشکری پروردگار نمونم لیکن ما خالی یک گبر کسته میزدم که مثلا تو خو د مقابل از مو که مو قد انگریزا که تو منگم خام قد از تو مثلا از لحاظ چیزا کسته مو کمپیوتر نمیتن چرک شما کسته نه صرف شناختگی مطلب سوشل نتورکی که چند نسل دش مو میرسه
علم که مطلب دشمو میرسه، اینتלקچوال پراپرتیز که دشمو کسته میرسه. خب بس از او بعد کسته او قص چیزا کسته دشو قص ریسورسز که دشمو کسته میرسه. او بچار ما خبرم که مطلب میگم یار مو کسته 60 کړه زینج کسته رسیده، یعنی قضیه کړه زونج رسیده، زینج رسیده د چن سټیټ کسته چن جای زمین و جگه و دکان و ریسورسز و چیزا کسته دستو میرسه. خامخا دیگه اونا تو قدرنا چیکار چطور کسته از لحاظ چیزا کسته کمپیوټر ما مطلب خالی یک گبر کسته میخوایم منیزو کسته بدیم که مثلا کسته چیکار میشه که یک انجن کسته اونا جور منن که فر مثال د جایزی که منی مشرق دولت مثلا کسته هنر مثلا کسته علم اونا ارتکاز بده من یک فیملی کمزور، فیملی از بین رفت، حکومت مثلا حکومتا میتر بود، یعنی شما توقن امی خاص داینستیزی که جور کردن گرد حکومتا گردی فیملیا بود، فیملی از بین موره، داینستیز پورا حکومت از بین موره، یعنی مغولارش مرتوق نیم روزید نیه دیگه از بین رفتن چر که د بنیاد فیملی کسته بود. هنر از غول رفت، علم از غول از بین موره، فیملی که از بین موره نه قد از یک جای هنرایش هم از بین موره، علم شم کسته از بین موره، قد از او کسته مانیفکچرینگ کپاسیتی شم کسته از بین موره، یعنی د مردم کسته نمیرسه. و انگریز کسته این مسئله حل کرد. پس این خوبی که مثلا ما گفته جوین استاک کمپانیز کسته بخشش باشه. خود این او چیز است که باید آذر کسته یاد بگیره، خاص طور پر آذرگویی که در استرالیا مهاجرت کردن باید این چیز را کسته اگر شما از انگریز یاد گرفتن یقین که شما قسمت آذر را بدلی بونه. چرا که گروت مایند سیت است. ای که مثلا مو کسته مگیار مو طایفه پرستی و فیملی والا کسته مو که درو گپ میزنی یک فرم مثال مو درو گبی یار ای لیبرال است، ای کسته مولا است، ای کسته آرتفیشیل تقسیم، آرتفیشیل دیویژنز است، ای بسیار کسته برای آذر نقصان ده است. هر کس که مذهب خور خوش داره بعد از این چیز توتا کنه، هر کس که قوم خوش داره بعد از این چیز کسته توتا کنه. مطلب ساده گپ علمی است، ما خالی این قص شمور کسته مگم و بس این مطلب صرف ده حد دولت نیست که ما شمور گم. اینال مثلا شما تو کنه ساینس یک چیز دیگه که مثلا کسته منی مشرق تو کنه تمام مذاهب از مشرق کسته ماده، شما بودیزم را بگین، شما کسته هندویزم را کسته بگین، شما کسته یهودی، عیسایی، اسلام، تمام از کسته از مشرق ماده. بس تو کو تمامی مذاهب کسته ما تو خلاف مذهب نیم، لیکن باید آدم حقیقت را کسته شما بگین، نه مطلب تو با اختی که کمپیر تو تمامی مذاهب چیز مگه یار مو یک دنه کتاب داره، اینمی کتاب کسته نه ای کسته پوره ای مکمل کتابه، ای پورا تمام حقیقتا کسته منیمزی، پورا علم کسته منیمزی، ای تمام چیز را کسته اکسپلین منه. او چیکار نه او شمور کسته انتی گروت مایند سیت میده، یعنی مطلب شمور مگه یار اینی مکمل کتابه، اینی پورا ضابطه حیاته، بس شمور کسته تمام چیز کسته منیمزی اکسپلینه، اینی شمور پرفکت ده، اینی کسته کمپلیت است، پر شمور ضرورت نیست که شما مزید علم ضرورت کن، چرا که علم مکمل شد دیگه، قانون و قاعده تمام چیز مکمل شد، تمام چیز منیمزی است، اخلاق و تمام چیز کسته منیمزیه، بس ختم. شما ضرورت نیست، شما خالی امر فالو کن بس ختم. تو ضرورت نیست که تو دیگه سوچ کنی، تو دیگه ضرورت نیست که تو مطلب کسته منی نو علم بری، علم کسته اضافه کنی. او چیکار نه او ذهنار کسته منقبض نه، ذهنار کسته بند مونه. ما دوباره میگم ما خلاف مذهب نیم، لیکن ما شمور باید حقیقت رو بگم. بس او چیکار میشه؟ بس او کسته مردمار صلاحیت سوچ کدوره بند مونه، بس او مردمی که سوچ مونه مردما کسته ترت فیل مونه، اور مگیار اینی کسته خلاف مذهب، ایر کسته مردما روی درویزو که استاده میشه، برای زو کسته ریکاوت استاده میشه. ما شمور یک ساده مثال از خود کسته بیدم. یک چند هفته پیش کسته دیات شما اگر باشه دوستایی که ویدیو از مرفالو مونه، آقای احمد کاظمی کسته اونا یک محفلی چیزا کسته کده بود، نامش چیز است، یک سمینار علمی کسته. منی از او سمینار علمی کسته اونا 5 سوال پرسان کرد، 5 سوال پرسان کرد و گفت دیر کسته کس جوابش نمیده. ما کسته 3 ویدیو جور کردم که ما گفتم یار جواب آقای سید احمد کاظمی است، یعنی ما نه بله مذهب ټیک کردم، نه ما بله گو شخص ټیک کردم، نه ما بله گو گروه ټیک کردم، نه بله ما تمام شرمیر خالی گفتم تو 5 سوال ما اینی جواب اینی گنا گفته اینی 5 سوال بر جواب شر بدیم. ما کسته دنوان زینا ما خود لیبرال مگم، نه ما خود مذهبی مگم، نه ما تعلق قدگو طایفه مگم، قد نگو گروپ سیاسی پارتی است، ما از اس سوشل آدمی دماغ مردمات رفت آمد الله ندارم. پس صرف یک 5 سوال شده اون یار علمی سمینار 5 سوال ما کسته جوابش میدم. خو یک علمی گفتگویه، یک علمی گفتگوی است، نه خو علمی گفتگوی دیگه.
خوال شما خبر هستین که علمی گفتگو هم منی مذهب شیر انکاریج شده، یعنی مطلب سنت حضرت محمده. یعنی شما خود چه خبر هستین اگر مطلب یک انسانی که واقعا باشه مطلب این سنت حضرت محمده. شما خود چه خبر هستین که حضرت محمد کسته نماز با جماعت را مقصر نماز فرادا کسته که یعنی نمازی که تو تنها خانیخ میخوانی از او کده ثواب بیشتر است. با شما خود چه خبر هستین که زمانی حضرت محمد کسته مردما که نماز که میخواند بعد از نماز مطلب نماز جماعت هر روز مطلب شما خود چه خبر 3 دفعه یا 5 دفعه در روز که مطلب نماز خواندم میشد. بعد از نماز مردما کسته انسر کوئسشنز بود. حضرت محمد کسته برای منبر کسته که میشیشت مردما کسته از سوال پرسان میکرد، سوال جواب. مسجد خب برای امزی بود سوال جواب بود، مرکز سوال جواب بود. یعنی یک علمی گفتگو بعد از هر نماز جماعت کسته علمی گفتگو میشد. خودتون چه خبر هستن و این سنت اماما هم هستن. شما خبر هستن که بعد از حضرت محمد اماما هم کسته که هر وقت که نماز جماعت خواندن مردما کسته سوال گفتگو نه. و شما خود چه خبر هستن عالمای دین هم شما رو میگه که حضرت علی علیه السلام گفت که مطلب از ما پرسان کن، هر سوال کس از ما پرسان کن که مطلب ما از آسمانه از سر زمین که ما درباره آسمانه زیاد خبر هستم که باز یک نفر بال میشه میگه خو اگر تو خز عالم است بگی که دبلی سر از ما کسته چند موی است. خمس امین مثال رخش موشین دیگه این مطلب سنتی حضرت محمد است، سنت امام است اصلی. اگر تو میگی ما مسلمان هستم ما شیعه هستم تو باید علمی گفتگو رو کسته تو انکریج کنی. این از نماز که از روزه که زیاتر واجب تر است و ثواب شم کسته بالتر است. لیکن ما یک عالم دین ما استادم شم یار این 5 سوال است بون جواب شي ما 5 سوال جواب شي کسته منی سی ویدیو کسته دادم علی منی سوشل میډیا کسته علما تورم کسته بعد از این ویدیو کسته ما 59 نفر کسته انفالو کن ما دغه فالو نیم ما دغه ما ویدیو رو خاطر جوړم که مردم ما فالو کنی لایک کنه ما یقین کوم دغه مزي چیزا کسته نیستم. اگر ما دغه مزو چیزام بود ما د ازرګي جوړیدم کد ما کسته د اردو کد ما کسته د انګریزي کسته جوړم کد مطلب ما د راس گپ ما کسته د کاست خود کسته چیزار کسته مونم. لیکن مردمان نه صرف کسته د ولې سوشل میډیا کسته ریاکشن کسته نشود بلکه رفتن شکایت از مرکدن شکایت از مرکزن د عزیزا از ما کسته شکایت ننکیار کسته اینا کسته د خلافی چیزا کسته تر گپ ما گم یار ما خلافی کو گروه گپ زدم خلاف گو مردم گپ زدم خلاف گو عقیده گپ زدم خلاف گو چی سیاسی بیان دادم خو ندادم صرف یک علمی گفتگو بود. مردم کسته مردم از مد زو حد رسیدن که صرف علمی گفتگو را لا کسته مردم برداشت نمیتن دیگه. ما گپ سر چیز است گپ سر کمپاوند اینترست است نه وقت که تو میگی یار این یک دونه کتابه مثلا کسته و اینی کتاب کسته علم کسته من امزی بس ختم دروازه علم کسته بند باز او کسته چیکار میشه دیگه علم کسته گرو نمونه. خب علم کسته گرو نمونه. لیکن انگلیس کامیابی انگلیس چیز بود انگلیس امات انگلیس کسته ساینس اور ساینس خودم شما خبر است که یک انجن است مثل میتر که جوینت استاک کمپنی رو که ما در گپ زدم که در جایزی که مثلا کسته یک خاندان رو فایننس کنه یا فر مثال کسته یک کلان حصے هزاران نفر کسته منش شیرش کسته میخره. یک آدم یالخی کرتا تو یک کرتا مگیار ما یک داوم شیرز میخرم نیمی شیر میخرم کسته 75% یک شیرز میخرم. مطلب اگر یک شیرز فر مثال قیمت بالا فر مثال اگر تو S&P 500 میخری که مثلا 5300 یا 5400 یا کرتا $6000 بخیال از ما کسته ما ریسنتلی خالی مثلا اگر تو میگار ما پوریش ندارم تو میگی ما $100 میخرم $10 میخرم $5 کسته میخرم مثال میدم. بس یک آدم میلیونر میخره یک آدم چند صد میلیون کسته میخره شیرز کسته یک آدم کسته $10 میخره یک آدم $2 کسته میخره مطلب پارشل شیرز کسته میخره تو مطلب یک پارشل استاک یا پارشل شیرز کسته میخره دیگه امزو خاطر کسته او چیز کسته کامیاب میشه چرا که هر کس مطلب شیرز خریده میتونه و نقصان و فایده از او کسته د تمامی دیستریبیوت میشه. امزو خاطر کسته او چیکار شو کسته گرون چرا که پیش از او وسایل ما ریسورسز کسته ما مزونه هر کار کسته میتونه در مقابلش مو نمیتونه یک فامیلی محدود دیگه و مطلب میگه ما سرمایه کاری کنم سرمایه از ما رفت ما پورا خاندان ما رفت بس یک شخص خو نمیتونه دیگه. اینجا کسته معامله علم هم کسته این میسته بس مو کسته وقتی که مگیار مو کسته اینی کتاب این تمام چیز کسته دمنی شسته بازو کسته چیکار میشه که اگر اونجا یک علمی گفتگو کشید مو ترید فیل نکه او یار اینی کتاب از پیش مو دیگه زندگیم کسته ند ما تو کنی تر سوچ نکن که یار ما بله اسلام اٹیک نه چرا که منی عیساییتم اونایی که مثلا مردم چیز داره اینمی ذهنیت است. شما یک دونه فیلم دارم الهی کسته اگر شما تو کدش الهی مثلا کسته
شما تو منی ازو کستم که پوره دنیا تباشنه منی ازو کست پوره دنیا تباشتم که واحد چیز را که مطلب تو بچاو کردنی باشی فر مثال اگر پوره دنیا کست تباشنه واحد چیز که تو بچاو کنی که د بنیاد ازو تو بتنی دوباره انسانی سیویلایزیشن تو چیز کنی او چیز است او پوره استوری فیلم هم بلیم زوسته ایلای در نام ایلای ELI کسته تو هم مرتکی افریقایی کسته من ازو کسته رول شگی در مثلا یک پاپولر اکتر امریکایی کسته او چیز است او یک کتاب را دبنی پشت خشته بچاو کدری او کتاب چیز بایبل مطلب مطابق عقیده سیاد دیگه نام یار اگر یک دمی کتاب را مو بچاو کنی مو میتونی یک سیویلایزیشن انسانیت را کسته مو دوباره کسته آغاز شکسته کنی ما خیلی نمونم دیگه مثلا مرزیش مو کسته دیگه بس لیکن مغرب کامیابیش چیز است که اونا کسته ساینس را جورنه ساینس چیز است ساینس اینی است که فرم سال مو بوری بگی الکیمی مو کنی مطلب بعض مردم ها کسته اینی غلط فهمی نه ساینس چیز است ساینس یک انجن است انجن چیز است که مثلا کسته تور یک الگوریتم است یک ریسیپی است یک طریقه پخته کدو یک چیز است تو یک طریقه کار است او صرف چیز میگم یارم که تو یک هایپوتزیس است مطلب تو یک دانه سوال پیدا کنی که ریشنل است بس برای زو که مثلا تو سوال را وریفای کنی که یار می جواب میزی های یا نه می سوال غلطه یا می سوال می کانسپت چیز است بس تو یک اکسپریمنت نی ساده دیگه شما در 19 میخوان یا تو اکسپریمنت نی یا تو بر مشاهدات کسته اوییدنس کسته برای کسته پیدا بس ازو کسته تو هر چی ریزلت شمات تو د بنیاد ازو ریزلت کسته بس او کسته تو چیکار نی خود دیسکشن نی بس دیسکشن کسته منی دیسکشن چی یک کنکلوژن که توم یار برای کسته مزید کسته ضرورت داره مزید تو زردر از دیلی از این کسته تو مزید سوالا بدن اون نو سوالای تو نو هایپوتزیس است باز مردما کسته مور د بنیاد از نو سوالا که از منی دیل زی برو بدرسته باز اون نو هایپوتزیس باز یک نو اکسپریمنت باز یک نو سلسله تو یک سایکل امر د فک سایکل چیکار مخره تو یک نو چیز پیدا یک نو علم چیکار علم کلان چته مور علم درو پهلاوم شه علم پهلاوم شه آل شما سوچ کن ایخ مطلب یک انجن نه بس اینمی انجن کسته د یک وقت کسته میلیونا دنه نفر است که درو د ساینتیست منی مختلف فیلدا کار بس تو علم چطور گروت نه تو علم تو درو چیکار علم درو پهلاونه ام خاطر خز دل از نو تکنولوژی برو دم شه خاطر خو نو چیزا کسته برو بدرم شه خب بس اینی تو کنی کمپاوند اینترست است کمپاوند اینترست منی کاروبار کمپاوند اینترست کسته د مابین علم تو بزمزو خاطر علم پهلاوم شه علم کسته تکنولوژی کسته پهلاوم شه بس حکومت هم خبره کمپانی هم خبره خاندان هم خبره مردم هم خبر است بزمزو خاطر اونا کسته ساینس فاندینگ مونه تو منی نمزی امریکا کسته ما خو په چیزی کسته خاندان است کی بغیر از کی نام شکست گفتش نه چند میلیون دلار کسته میده یک هم خاندان کسته یونیورسیتی ار میدم خو بون بلی فلانی چیز کسته ریسرچ کن مردمایی که پیسه نداره کمپین مگه یار ما کسته اولاد از ما کسته فلانی ناجوری داره بس ما تو کنو که بریزی ناجوری کسته این ناجوری صحیح علاج نداره علاج کسته صحیح معلوم نیه او خاندان چ کسته ایکیش بابیش پوره کمپین میچلانه وبسایت ها لانچ نشار دشار ترول نه اسپیش مردما دونیشنز میگرا بلی چیزا کسته مورا کټه دکانا کسته تو دکانا موری مگه خو تو نی سامان خریدی یا آنلاین تو سامان خرید مگه یار تو یک 50 سنت یا $1 یا $2 تو برای امزی ناجوری امزی کسته ریسرچ تو دونیت مونی یا نه دونیت مونی بس مردم دونیت نه تو میگه یار ما $200 کسته سودا خریدم خب 50 سنت از چیز $0.5 چیز است $0.5 دیگه ما دونیت لیکن تو خود حساب کنو که تو اونجا د حساب میلیون آدم کسته میخنه چند صد میلیون خرید خو $0.5 خو چند صد دنیش خرید خو چند صد دلار میشه چند صد میلیون دلار میشه دیگه خب بس تو بس اینا کستن تا فاندینگ میشه بس امزو خاطر کست ساینس کست درو گرو کست من خب بس امزو خاطر کست علم بس اینمزی خاطر ایمیم روزم کست شما تو که ایمیم روزم این آدمانی امریکا مگه طاقت قوت امریکا چیز است کی کست بهترین مغزای دنیا را کست کشک د میر د امریکا یا یک ایده د منی امریکا هی پیدا میشه یا اگر یک ایده د گو سری دنیا پیدا شد امریکاش میک شور کی و ایده کست د ملک باید د زور خو نه میره نه چیز میره که مطلب مردما پیسې عام مردما پیسې حکومتا پیسې کمپنیا وقت کې اونا فند بونه یونیورسيټي کې جوړ مونه او جاب او چیزا کې جای پروډوس مونه بهترین مراکز ریسرچ کې اونا کسته جوړ نه بس بهترین مغزا بهترین استودنت از انډیا بهترین استودنت از چین بهترین استودنت از جنوبی امریکا بهترین استودنت از منی ملکای عربا بهترین استودنت از افریقا بهترین استودنت از منی ایران بهترین مغزا کسته بهترین مغزا اینا مای د زینور انستیتیوټس کې کار بهترین مغزا
ریسرچ کمپنیایی که درو جور میشه خود تمام کلان چی کسته خونه انگلیس نه اکثریت از نکسته از دیگه اقوام از دیگه ملکا کسته این جماعت او چی کار میشه اونا کسته نه صرف نو تکنولوژی برو بدرن نو علم کسته درو ولیش جورنه کمپاوند اینترست ما درو گپش میزنم باز از دیل بزنا نو کمپنیا برو بدرن میشه نه صرف کسته ویلتی کسته نگان نه صرف کسته منی ثروت از نکسته اضافه من علم شي من تکنولوژی یعنی قوت شرکت اضافه امزو خاطر خود دیگه دنیا قد مقابله نمیتن تو یعنی یک کمپاوند اینترست ما کسته درو خالی درو قچمو درو گپش میزنم دیگه تو اینی نقطه قوتی چیز است که اونا میگه یار گروت مایندسیت داره اینی چیز را کسته اگر شما آوردین منی میفیل کسته وقتی که مطلب خو چیزی از رای دیگه د جایزی که مثلا کسته شما میشنین میگه یار ما کسته طایفه از ما بزو تو منی طایفه میگه خاندان از ما بس تو منی خاندان کسته میگه خانه از ما خانه کلان خاندان منی زیر گریزه خانه است تو ای که مطلب د سرزی بخیلی و چیزا کسته که شما که در منیخ میشنین و د منیش کسته که تو غړبازی نیم ما یک دنه گاڑی درم دو دنه گاڑی درم سه دنه گاڑی چیز مسئله حل لگدین مثلا کسته زو ما ساده گبه دیگه ما مطلب در سایکی والای سیش میگم لیکن شاید یک قمار بد بلگه لیکن ما خاطر کسته کوشش کنم که اوایډ کنم خب منیزی کسته چرک ما مین ټاپیک رو ما میخوایم بگم او چیز است که میگم یار شما از مشرق که مادین او یک براد خالی معاشره از رن مشرق این جنرال کسته از خود یک چند خامیا داره که وجه زو بود که باوجود زو که چین و هندوستان یک کلان حصه معاشره از رن کسته اینا کسته کارخانه دنیا بود یالی دوباره درو کارخانه دنیا جور میشه لیکن نقد مغرب درو طاقت مقابله نمیتونه یک وجهش کسته که طاقت مقابله نمیتونه اینی است لیکن چین کسته درو جور من امی چیز را کسته اونا از منی چیزا کسته کاپی که ژاپن یک زمان کت طاقتور شد چین هم کسته درو اون چیز را کسته درو کاپی نه درو بهترین مغزا کسته درو منی چین مورا کمپانی سیستم را کسته که ما گفتم درو کسته جور منن این حال کسته دوباره کسته چیزا کسته جور میشه خب بیل ما امیر کسته برای شما کسته چیزا کنم برای شما کسته امیر پلات کنم گفته از نه کسته اوورترن کنم خب دیگه بیلی تر سوچ کنیم یک زمان کسته خب چیزا که مایه دمانی ڈچ ایست انڈیا کمپنی کی جور میشه و امو تر کسته از بعد کسته برطانیه که فرم سال ایست انڈیا کمپنی کی جور منه مطلب اولین ترین کمپنی که اینا کسته جور منه اونا د بنیاد چیز بود دو زمان کسته مساله یا مثلا اسپایسیز کسته کافی کسته کمیاب بود منی دنیا و اینا کسته خودم خبر منی انډیا جوړ شد منی اندونیشیا د منی ملایشیا کسته منی امروز نه سریلانکا کسته اینی جای کسته جوړ شد بزمزو خاطر ای جای کسته کافی هارت ایریا بود بزمزو خاطر نام نه یک دیگه کمپیت میکرد دیگه جنگ و فساد میکرد کم پیشترم شما گفتم که اسپین و برتانیا و هالند و فرانس و اینا یک دیگه خود جنگ کرد و چیزام کرد که مثلا سرزی ترید روتس کسته پس سوال از مو کسته امروزی است که او زمان خو مردم سر مسالم که دیگه مساله خیال تمام جایسته اهمیت ختم است او مساله امروز نه چیز است که دنیا سر شکسته باید جنگ کنه اگر امروز که اگر امروز مثلا کسته برتانیا گینه طاقتا فر مثال کسته موجود که مثلا فرانس و برتانیا و مطلب نیدرلند و چیزا کسته اسپین اگر اونا کسته سری او چیز که مقابله او زمان اسپایس بود اسپایس یا مساله امروز چیز است او کدام چیز است که امروز منی دنیا کامیابه که پورا دنیا کسته از پشت از نه سردرده که امروز از پشت از نه کسته میگشته اکویولنت اسپایس کسته چیز است در منی زی دنیا که امروز نه دنیا کسته امروز نه کمپنیا امروز نه حکومتا امروز نه اقوام کسته سر از نه کسته جنگ نه ما از خاطر زو چری نامار میگرم چر که ما میگم اگر ای زین شما او طرف که نره بس اونمو سیچویشن میشه نه شما ما میخوایم شما در بیل شما رو سمجاو کنم شما برای یک لحظه کسته ازیوم کنین که امو زمان کسته که ڈچ ایست انڈیا کمپنی جوړ شته مثلا کسته برتانیه کسته ایست انڈیا کمپنی کی جوړ کړ که مطلب سر سپایس میمات اگر امو زمان ازرگو ای چیزا رو ریالایز میکرد خبر بودیال خو مطلب خو به خوفی ولی که ما بگم یار وازرگو چرنه کردن که چر خوب چرگوز دنیا کټ بده دی برای یک لحظه ما خالی شما میخوایم که ازیوم کنین که اگر ازرگو خبر بود وینا کسته مرافت ایست انڈیا کمپنی جوړ شد ایست ڈچ انڈیا کم امروز پوزیشن از رد کجا بود منی دنیا ما خالیش موری خالی مثلا و چری سوال مامنو چر که امروز مو دوباره منی امروز سیچویشن هسته
اگر او زمان دنیا صرف مساله کسته منیخ جان کرد، امروز نو مساله دنیا کسته ما شما چند چیز میگم که مساله از دنیا است. یکشی ریر ارت میتالز است. شما خودتون خبر هستین که امروز ریر ارت میتالز کسته شما خبرن که وقتی که چین خد اندیا که مثلا بخشش باشه چین خد امریکا که مثلا سری ترید وار که منیخ شروع کرد، چین کسته اگر وقتی که امریکا تریف سوال کرد، چین کسته گفت ما ریر ارت میتالز بلش پابندی زد و او کسته امریکا سافت کرد. خودشون خبر هستین د معاملهش کسته چرا کی مطلب چین کسته پروسسینگ شي تمامیش کسته ندارم پروسسینگ زور کسته تمامی مرکز شي کسته بله چین است ریر ارت میتالز که پروسسینگ شي کسته من خود ریر ارت میتال زیاترش از افریقا ماش خودشون خبر هستین از آسیا ما لیکن از جنوبی امریکا ما لیکن یک کلانی سیش کسته از افریقا ما لیکن خودشون خبرن که کمپانی چین کسته دمنی امریکا کسته تو ریر ارت میتالز خال ریر ارت میتالز منی از ارجادم است خودشون خبر هستین جنوبی امریکا است منی افریقا است آیا ازرگو زین چه می طرف است زین ازرا می طرف است که ارمو می طرف امی اسپایسی نو دنیای مساله نو دنیای از موست آیا مو بلی ام زینا یگو کمپنیا جور کده کی بور یار ماینینگ از نار کست یا قچ شراکت داری کنه یا فرض مثال بور ماینینگ کنی یا می چیز رکست مو د دیسترس خو منیم زی مو گو اینوستمنت یگو چیز کست مو دری و ریر ارت میتالز ما کم پیشتر شما گفتم ما دوباره ریپیتم که از او کس ده اسمارت فونز فایتر جیتس پارتس شی مطلب کس ده الکتریک ویکل بیتریز شی کس ده ویند ترباینز کس ده اونا جور میشم زو خاطر کس ده اونا اهمیت داره دویم چیز دیتا است دیتا سنترز است و خودون چون خبر استین خاص طور پر در دور ای آی ارد فکی تو ای آی ری استعمال منی ارد فکی تو جیمینای رکست استعمال نی یا گراک رکست استعمال نی یا ڈیپ سیک رکست استعمال منی مطلب کسته اینی مطلب تو ای آی رک تو استعمال منی خودشم خبر استن کی او کسته دبل دیتا سنترز چ قسکلو زور ما و اونا چ کار نه صرف برای کولینگ شکسته بلی خود دیتا سنترز رن کدو بلی کولینگ شکسته بزمزو خاطر کسته اردو چیز کسته بسیار زیاد کسته پترول بجلی کسته زیاد در بسیار زیاد پترول ال خودشم خبر استن ایران وری ملک که مرکزی تیل و گیس است یک از کلانترین پرودوسری تیل و گیس است امروز کسته تیل گیس درو کمی مونه خود خب شیندین دیگه خبر استین او درو کم بوتینه یک وجهش چیز است یک وجهش دیتا سنترز است یک وجهش ای آی است یک وجهش است که اونا بیت کوین ماینینگ مونه آلمانی پاکستانی کلان وجهی که بجلی درو کمی مونه گیس درو کمی مونه شورتیج مونه چیزه ای آی و بیت کوین ماینینگ چرا तुम दमने पाकिस्तान खस बिजली कमा या दमने ईरान खस बिजली खो बोर पाकिस्तान बग तेल गैस खस कमी दर अल ईरान पुरस तेल गैस است ونجي چیر مسئله او چر کم شده یک کلانی سیش کسته بیت کوین ماینینگ است و ای آی است دیتا سنترز او قدر اهمیت اختیار کرده که مردما د قیمتی تشنیشتو د قیمتی بجلی شورتیج و گیس شورتیج مردم کسته در اوس پشت دیتا سنترز کسته مور چرکی معامله نشنل سکیوریتی است و شما خبر هستن که آلمانی امریکا کست درو امیزان کست کوشش میکرد که بور دمنی صحرایی علاقه که او کم از دونج میخواد دیتا سنترز کنه و مردمان کست درو جخشورن خودونش خبر یک کلانترین گلوبال ایشو درو جور میشه یک نیشنل سکیوریتی مردمان کست درو جور میشه آلی ازره مز پیشم ویدیو گفتم مو منی دیتا سنترز چی قدر اینوست کرده چی قدر اینوست کرده و خودون خبرن که او جایی که تیل داره گیس داره او داره اونو جای کسته دیتا سنترز زیاد چیز است خاص طور پر علاقه که یخ است چرکی کولینگ سیستم نه گلو کسته بجلی کسته بچاو میشه مو چی قضا اینوست کرده منی سی این درو مطلب یک چی قدر کسته اهمیت کسته اختیار اگر یک زمان کسته منی دنیا دچ ایست انڈیا کمپنی یا کلانترین کمپنی دنیا بود یا فر مثال ایست انڈیا کمپنی و قدر طاقتور بود که رفت انڈیا را قبضه کرد بس کلان ملک را که یک کمپنی رفت یک کٹا یک ملک قبضه کرد و انڈیایی که مثلا کسته نه صرف انڈیا امروز نه منیش پاکستان و بنگلادیش و سریلانکا هم کسته شامل بود اینا تمامیش کسته یک کمپنی مور کسته میگره امروز نه ایست انڈیا کمپنی کسته فیسبوک است که مو میتا کسته موگی گوگل، امیزان، اپل است، مایکروسافت است. منی چین کسته علی بابا، تنسنت است، بایت دات کام است. دیگه نال توخ مثلا اینی آل توخ مو منی امزی کمپنیا کدام از نامو کسته شراکت داری داره. مطلب ما شمار دراغم دو قومایی که دمنی استرالیا است، قومایی که دمنی امریکا است. پیش نخ چانس است نه دیگه. شراکت داری خو مخ چانس داره، چیزا داره. یک نفر میتونه، لیکن یک نفر اهمیت نداره، کمزوره. طاقت کمه
واسه همه چیز فارماسیوتیکال کمپانیز است و برای قومایی که دمانی استرالیا است بسیار بسیار کست در نظر از ما اونا در یک خوب موقع است که دمانی از فیلد کست باید چرکی فارماسیوتیکال او تر چیز است که تو میتونی فول از ریزه چیز کست شما کست شروع کنی یعنی مطلب گاون و گلافس و یک ریزه اینسترومنت مثلا کست ریزه سرجیکال آلاتی که فرم سال دمانی پاکستان منی سیالکوت که یک دنه شهری پاکستان است شما خود چه خبر هستین که زیادتر سرجیکال والا کست اولاد و چیزا کست آلات و آزار کست منیزو کست جور میشه و تا کرسی و تا بید و دمنیش کست شما بگیرین تا پردر کست شما منیش بگیرین شما تو که مثلا فارماسیوتیکال خو مطلب یا مطلب منی هیلث کیر کست خو بسیار کلان فیلد است لیکن مثل ایندیا ورکسته شما میتونید مثلا کست از منی جنریک والا کست چیزا شروع شین یا اگر از او قدم ساده تر حتی شما دمنی چای وری چیز که مثلا یک هیلث پروداکت است دیگه مردم از ما کست صرف ده حد چای سیا چای سوز کسته لیکن حقیقت است که شما تو کن گرد برچ پر از پنساری مو در پر از چیزا کسته ادویجاتی گیاهی یا مثلا کسته نباتی که مثلا کسته شما گپ شیر کسته میزنین حالا شما تو کن نمیقص کلو است حالا اینج تو مورد دمنی دکان کست تو یک صدها اقسامی چای کست مثلا کست شمور چیز کست ممکن هربل چیز گپشر ممکن دیگه نه حال شما برو تو کن انواع اقسام تو برای کور دردی تو انواع اقسام کست تو در برای که تو خاو بگیری تو انواع اقسامی هربل چیز کست تو در فر مثال کست برای که تو تنشن تو چیزاش نه برای مموری تو برای امیون سیستم تو برای دل تو دیگه برای لاغری برای انواع اقسام چیزا کست تو انواع اقسام کست تو هربل چیز کست درو ملمش یک هربل چیز دیگه در نظر شما چیز است مثلا یک چند دانه هرب زر کست شما خالی چیزا کدن دمن یک دانه بیک کست مين تو شرکت پیکیج منی دیگه حالا مخ مطلب سخت نی و مطلب خود تو دینوانی فودم کست حساب میشه دیگه مقصد دیگه باز مسته تو خیلی یک گیتر فیلد است که چای که تو در پاکستان باشه ایران باشه امریکا باشه استرالیا باشه هر جای کست تو میتونی کست جور کنی لیکن چرا که خود خبر کست چیزا کست کم ریسکی است دیگه اگر تو یک نفر بگی تو استارت کنی کم مطلب برش سخت است لیکن خاندان بگیری چرا که یک ریسک دیگه برش کست سخت میشه لیکن اگر تو میر اجتماعی مردمان کست دمنی کلان امر که ما گبی جوینت استاک کمپانیز کست ما درو گپش میزنی که اگر فرم مثال یک مردمی که من یک محفلی که شیشتن فرم مثال یک چند صد نفر است اونایی که بری خود خوش شروع منن اونها مثلا کست اگر کم هم که کنتریبیوت کنه مطلب تو بنیاد چرک تو میلی ریسک چرک دیستریبیوت میشه و پروفیت هم کست منش دیستریبیوت میشه چانس کامیابی زو کست زیادتر است حال خودون شما خبر هستن حال که مطلب منی محافلی مذهبی که ممایخ مطلب د حساب هزارا ولا کست نفر کست شرکت نه یا مثلا اگر ذهنیت از موگری طرف شنه که مو کست باید کمپاوند کست مو باید کست جوشنی انستیتیوشنز کست جوشنی تو مغرب کی قوت کی درا او کست دو ایسا داره یک اینا مثلا مسئله کمپاوند اینترست حل کرد که مثلا می گروت مایندسیت دوم کسته اینا کسته کارخ کسته انستیتیوشنالایزد من تو خمی خودی کمپانی که مودرو جوینت استاک کمپانی گمیزنی تو مثلا یک چند نفر کسته یک جای کی میشه نه مثلا کسته اونا ریسورسز خور کسته یک جای کی بونه د بنیاد زو کسته اونا یک ونچور کسته میگره نس پشت کاروبار اس پشت یک بیزنس ایده کسته اس پشت کسته مور ال تو خمینا کسته د بنی حکومت هم کسته میتر کردن نه مثلا کسته صرف تاولی خاندان کسته نه تاول چیز نه پوره مردم رکسته ریسک و پروفیت حکومت را اردو شرکسته بله پوره معاشره بله پوره مردم کی میره تو تمامی خوب روډام کسته تو بجلی هم کسته تو خوب در سیویج سیستم تم کسته خوب است بر هیلث سیستم تم کسته خوب است امن و امان هم کسته خوب است بس آواز مردم هم کسته گوش میشه شکایت مردم هم کسته گوش میشه بس مشکلات هم کی داره بس مشکلات چی نقصان چی تاوان چی به صورت ټیکس یا مثلا کسته به صورت هر چیز کی ما بس د پوره مردم کسته مر تو مشکلات هم کسته دیستریبیوت میشه امزو خاطر تمام یک تنها یک نفر خود بردن محسوس نمونه یک خاندان خود بردن محسوس نمونه و پروفیت هم کسته میشه بزمزو خاطر تمام کسته دو چیزش که شریک میشه از ما مسئله چیز میشه از ما مسئله ترسنه که یار گو مسئله که از ما پیش اومد مموری دان خانه تختخنی خو یار فلانی آدم کس مو بر دان دروازه شکسته فلانی آدم دان دروازه شکسته خال تو کن از ما که بستن گو کس کی کم ریسورسز کی پیدا کنه کم وسایل کی داشته باشه کم کی اختیارات داشته باشه از بس کی کلو نفر امور که بیزار میشه نه مثلا اگر تو گیار یک نفر دو نفر سه نفر چهار نفر تو مسئله حل میتن لیکن اگر چند صد نفر ما دان دروازه تختخ خو تو نمیتنی دیگه امو کی هر چی قص کی باشه امو کی تو ام ان ای و ام پی ام کی تو باشی خو تو نمیتنی
میکنه دیگه. از واسه که برو بداشت از ما شکایت میگه کس نمیتونه خو نمیتونه راست که بس حقیقت است. از واسه کس برو بدرم شه چرا یو کار است که باید مردمی باشه، مردم کس باید حل کنه. یمزو خاطر ما کس میگم برای این چیزا کس تو نمیتونه اندیویدوال حل کنه، نمیتونه کس فامیلی باید کس پروفیت شی، ریسک شی، اردوش کسته که وقتی دیستریبیوت میشه تمام کسته راحت زندگی میتونه. او که نماینده مردم هم راحت زندگی میتونه، او که لیدرشپ، او که مطلب کسته ما کسته مگه یار مات شمور انتلیکچوالی کسته لید نو اون کسته برایش کسته میتونه اما آدم کسته همونا کسته منشی شرکت کننده دیگه. در هر صورت د پروفیت د نقصان و فایده د اردوش کسته شریک میشه، نقصان فایده اردوش کسته بلی مردم کسته تقسیم میشه. پس این کسته چیکار میشه که کسته بخیلی رم ختم منه، این کسته می مثلا کسته چیزارم کسته ما نمیگم ختم منه، مثلا کسته کم منه، مثلا کسته ای سیال درگیرم کسته کم منه، د زوات کم منه که مطلب بلی نامحسوس میشه برای معاشره کسته اثر انداز نمیشه. این تر که مثلا کسته مود منه چیزا کسته داره. خب چهارم نه او چیز وسایلی که مثلا کسته ور مود عنوان مساله زی دور کسته گفته میتونی او آوسته او یک از بسیار اهمترین چیز است که مردمی که هوشیار است، مردمی که عقلمند است، اونا کسته او جایی که وسایل آبی است او جایی کسته اونا میگرن و د بنیادی اولا کسته پروداکت کسته برای کسته جور منه. عالم د عنوان مثال کسته مو منی پاکستان رفته د کویتا کسته یک جایی که نه دریا داره نه سمندر داره، ده خشک علاقه کسته تمامی کسته. د کابل رفته د غربی کابل کسته کیم رشموت اوش من نرستان کټه تمام کسته زو بشکای زرد کی دیگه کسته منیشی د زیری زو مردمان وړاو مو د بنیت زو کسته او کسته کش کده مو بری د منی کویتم کسته ټینکی او ټینکی کشی است خو چم خبر است د زیر زمین د قافه ولیخ کسته تو کټه اوز جوړونه کینجی او ذخیره کنی بلې چرخ کسته زو چیزی بالتیای پلاستیکی زو چیزا کسته نیلی که شما جمع منین برای کسته ذخیره آو کسته و تینکی آو است که مطلب آو را کسته سپلاین دیگه تو کنم مطلب آو یک از اهمترین چیز کسته مو کسته استراتژیک مایندسیت نداره که یار مو جایی که آو است. شمال پاکستان که پر از آو است که گلیشرز داره و چیزا کسته داره مو کسته نه منی منیجمنتی آو نه د بریزی کسته که آو باټل شنه آو کسته سودا مشه مو کسته د بنی پروداکت آو کسته چیزا نداره. یا مثلا پروداکت که مثلا نزنی آو برو بدر میشه نه مثلا میوه‌جاتی سبزیجاتی که بنیاد چی کسته دبلی آوسته، دیتا سنترز که کولینگ و چیزش کسته تمامش بلی آوسته، بجلی که دبلی آوسته او انواع اقسام چیزا داره دیگه. تو مو بلی آبی وسایل هم کسته مو آبی وسایل دور تانه زابی وسایل کسته مو دبنی کلکولیشن از مو کسته ایجنیه لیکن اوم کسته یک از کلانترین کمودیتی دزی دور از مو کسته دبنی ازی کسته درو شامل میشه. خب دوستا کسته ویدیو کسته کافی دراز شد، بخشش باشه ما یک بلوگ گبای دیگه هم داشتم که مثلا ما برای باید بیزنم گفته نشد انشالله کسته د محفلای آینده از هفته آینده ما شاید ویدیو مسلسل جور نتونم چون ما مثلا مصروف میشم برای 4.5-5 ماه لیکن ما کوشش مونم کردم تایم ملاو شد ما کسته چیزا کنم زو خاطر از سوالای خو سجیشنز کسته دریغ نکنین. بس یک آخری کلام کسته دنوانچی قومایی کی منی محفل کسته میشنه مثلا کسته غربازی نه ای بدقسمتی کسته از افغانستان بوده، ای کسته د کویتا بوده، بدقسمتی کسته ایران کسته مود منی مغرب هم کسته منی خمیری ای کسته کوپینگ مکانیزم است، یک کوپینگ مکانیزم است که مثلا کسته تو برای ازی که مثلا کسته صرف شورت ترم بالا کسته مثلا کسته تو یک ذهنی سکون کسته برای بدر کنی بزمزو خاطر کسته تو غرد مثلا یک اسکیپ یک تو تاکدوی از حقیقت برای لمحاتی است. ای بسیار بسیار دور از مو یک کلان ایشوی دیگه هم کسته اینمی است که ما باید کسته برایزی کسته علیده ویدیو کسته باید جور کنم. خب دوستا کسته شما اگر سوال دارین، شما اگر سجیشن دارین، شما اگر خلافی قبض ما استین مطلب تنقید دارین روی درو قد از ما بگین. نم فر مثال یک میسیج خو رای کن، وایس میسیج رای کن، کامنت کن، زیر کامنت به شکل کای کن دیکن روی دروی کسته کن دیگه. یا فر مثال کسته دوستا اگر بهتر ایده دارین، بهتر سجیشن دارین، ما از پشت ار ویدیو کسته می گبار کسته میستم مگم یار اگر بهتر ایده بهتر سجیشن دارین ما نمیگم ما عقل کول استم لازمی است ما یک بلوک خامیه دارم، یک بلوک شورت کامینگز کسته دارم زو خاطر شما دعوت میدم شما فیل کن و جایی که مطلب از واسه از منی کمزور فیل کن. یک آدم خیلی چیز نه دیگه خو
دیگه امزو خاطر دوستا اگر سوال تنقید سجشن هر چیز که دارین که دزما برسن ما کسته خوشحال میشم شما زیاد درد سر کسته زیاد نمیدم امیدم که تایم شما زیاد نشته باشه اگر روز تیم تو اونین روز شما خوش اگر شاو تیم تو اونین شاو شما خوش یک جهان تشکر